بالاخره خامنه‌ای بعد از کلی زیر و رو کشیدن و بالا پایین کردن و هم زدن و اخ کردن اینوریا و بهبه کردن اونوریها که البته اینوریها دیگه ها نداره، فقط یکی مونده، بالاخره آش شعله قلمکار انتخابات رو از رو منقلش برداشت و رئیس جمهور منتخبش رو با ملاقه انداخت وسط سفره انقلاب. البته اینجوری که خبراش اومده آقای رئیس جمهور گفتن من از اول مهر سعی میکنم که ریاست جمهوری رو بر عهده بگیرم، به خاطر اینکه میخواد تابستون این با تک ماده و اینا کلاس 6 رو قبول بشه که حداقل به عنوان یک ریاست جمهوری کلاس 7 به ملتش خدمت بکنه. اخبار و اطلاعاتی بدم بهتون از پیام‌های تبریک داغ و پشت سر همی که به آقای رئیسی میرسه. اولیش از رئیس قوه قضاییه بوده. چطوری؟ ایشون در مقابل آینه ایستاده بوده و به محض اینکه خبر پیروزیش از تلویزیون پخش شده پریده خودشو بغل کرده، بوسیده و یک پیام تبریک داغ گفته تا اولین نفری باشه که به رئیس جمهور پیام تبریک میفرسته. بعد از ایشون هم که آقای محسن رضایی بودن که کلی سعی و تلاش کردن تا این سگک کمربند رو در رأس العین دماغشون قرار بدن و بعد بر یک پیام حماسی گفتن که یاساشین گاداش. بله، البته دقیق ترش رو میتونید برید تو پیام های ایشون ببینید و گفته که من تنها خواستم از رئیس جمهور عزیز اینه که این آرای باطله رو بگیره اعدامش بکنه که هر دفعه جلوتر از من رأی نیاره.